سلام به همه شما همراهان مسیر رشد. سلام به همه شما همراهان عزیز من توی کانال محمود بیز در یوتیوب که همیشه همراه من هستید. ویدیوی امروز رو میخوام در مورد شکار نهنگای بازار یا ما چطور میتونیم مثلا برای تسخیر حسابهای میلیاردی بیایم یه حرکت، یه استراتژی آماده بکنیم. میخوام باهاتون ادامه بدم. بیایید با یه سوال شروع بکنیم، اینکه آیا تا به حال براتون پیش اومده که بودجه زیادی رو بیاد صرف تبلیغات و پروموت کردن و حتی بازاریابی بکنید، هزاران لید یا سرنخ بگیرید، اما در نهایت هیچ کدوم از اونا مشتریانی که واقعا آرزوی کار کردن باشون رو داشتید، مثلا همون شرکت های بزرگ یا متغیر، بیشون از شما مثلا خرید نکنن. مشکل اینجاست که بازاریابی سنتی مثل ماهیگیری با توره. شما تور رو میندازید، امیدوارید که ماهیای خیلی خوبم بگیرید، اما اگه هدف شما شکار یه نهنگ باشه، تور به هیچ عنوان به کارتون نخواهد اومد. شما به یه نیزه، به یه دقت خیلی بالا و یه نقشه فوق العاده دقیق مطمئنا برای گرفتن اون نهنگ نیاز دارید. امروز میخوام درباره ABM یا بازاریابی مبتنی بر حساب باهاتون صحبت بکنم. استراتژی که در اون ما به جای بازاریابی برای یه بازار، برای یه شرکت خاص میایم بازاریابی میکنیم. در ABM هر مشتری بزرگ خودش یه بازار کاملا مستقله. تا انتهای این ویدیو در محمود بیز همراه من باشید. توی بازاریابی سنتی ما یه دونه قیف داریم. 1000 نفر رو میایم وارد میکنیم تا در نهایت 10 نفر بیان از ما خرید بکنن. اما توی ABM ما این قیف رو میایم وارونش میکنیم. ما با تعداد کمی از حسابهای هدف میایم شروع میکنیم. شرکت هایی که میدونیم کار کردن با اونها سودآوری و اعتبار سازمان رو چندین پله قراره رشد بده. چرا این کارو میکنیم؟ چون توی فروش های بزرگ سازمانی تصمیم گیرنده عملا یه نفر نیسته. شما باید همزمان مدیر فنی، مدیر مالی و حتی مدیر عامل اون شرکت رو به راضیش بکنی. ABM به شما اجازه میده که برای هر کدوم از این افراد پیام و راه حل های متفاوتی رو مثلا برای خودتون خلق بکنید، برای هر کدوم یه راه حل متفاوت داشته باشید. اینجا دیگه خبری از ایمیل های انبوه و اون پیام‌های تکراری که دارم میفرستم، اون پیامایی که توی واتساپ به وجود میاد و این تو چیزا به هیچ عنوان نیست. اینجا همه چیز کاملا شخصی سازی شده است. حتما از خودتون میپرسید که ما واقعا چطور میتونیم این استراتژی رو توی سازمانمون پیاده بکنیم. چند تا، یعنی کلا 3 تا گام داریم برای اجرای یه دونه کمپین ABM موفق. گام اول شناسایی حساب‌های طلاییه. گام دوم نقشه برداری از همون افراد ذی‌نفعمونه. گام سوم طراحی محتوا و تجربه اختصاصی. بذارید من گام اول رو بهتون بگم. توی گام اول که شناسایی حساب‌های طلایی هست، تیم فروش و بازاریابی باید با هم دیگه بشینن و یه لیست از 10 یا مثلا 20 تا از شرکتایی رو که مشتری رؤیایی اونا هستن رو بیان بنویسن. معیارتون هم نباید فقط پول باشه. به این فکر بکنید که کدوم شرکت‌ها با راه حل شما بیشترین ارزش رو قراره دریافت بکنن. توی گام دوم یه نقشه برداری از ذی‌نفع باید انجام بدیم. الان دیگه وقتشه که درباره اون شرکت بیاد تحقیق بکنید. چه کسایی تو اون شرکت تصمیم گیرنده به حساب میان؟ چالش‌های فعلی اون شرکت الان چیاست؟ آیا اونها در حال گسترشن یا در حال مثلا کم کردن هزینه‌هاشون؟ شما باید بیشتر از خودشون درباره نیازهاشون اطلاعات داشته باشید و در موردش بدونید. گام سوم طراحی محتوا و تجربه اختصاصیه. اینجاست که دقیقاً جادو قرار اتفاق بیفته. به جای فرستادن کاتالوگ عمومی، یک گزارش تحلیلی اختصاصی برای اون شرکت بیاد تهیه بکنید. مثلا اینکه چطور شرکت X میتونه با هدف مثلا با استفاده از تکنولوژی ما مثلا زمان تولید خودش رو کمتر بکنه. وقتی مشتری ببینه که شما
یه زمان گذاشتید و دقیقاً درد اونا رو شناسایی کردید و شناختید، مقاومتش رو برای اینکه بیاد با شما جلسه بذاره میشکنه و توی اولین تماس و یا حتی ممکنه بهتون پیام بده و ازتون درخواست یه دونه جلسه داشته باشه. پس این سه تا گام رو برای اینکه بتونید حداقل برای اجرای یک کمپین ABM موفق داشته باشید، حتما توی سازمانتون اجرا بکنید. دوستای عزیز، ببینید ABM یه تاکتیک نیستش، یه تغییر فرهنگه. تغییری از بیشتر فروختن به هر کسی که شما الان تو ذهنت داری، به اینکه بیای عمیق‌تر کار بکنی برای اینکه بتونی با بهترین ها باشی. توی دنیای پر از نویزی که ما امروزه داریم، شخصی سازی تنها راهیه که باعث میشه صدای شما توی این نویزا شنیده بشه. به عنوان یک اقدام ازتون خواهش میکنم که همین امروز از تیم فروش خودتون بخواید یه لیست از 3 تا شرکت بزرگی رو که شما خیلی ساله، یعنی سالهاست آرزوی قرارداد بستن با اونا رو دارید، براتون آماده بکنه و به شما بده. بعد بیاد با تیم بازاریابی یه جلسه بذارید و فقط برای یکی از اون شرکت ها یه پیشنهاد یا مثلا یه گزارش کاملا اختصاصی که مختص خود همون شرکت هم هست آماده بکنید که توی پاراگراف اولش به یکی از چالش‌های اخیری که اون شرکت داشته اشاره بکنید. مثلا بهشون ببینید چه چالش‌هایی داره و اون چالش رو بهش بپردازید. ببینید چطور نرخ پاسخ‌دهی شما با این روش قراره تغییر بکنه. یقینا با این کار و با این تغییری که شما دارید انجام میدید میتونید از یک پتانسیل بسیار بالای سازمان خودتون رو برای کسب اینکه بتونید یک کمپین ABM موفق داشته باشید و درآمد سازمانتون رو بالا ببرید میتونید بهره ببرید. ممنونم که تا پایان این بخش همراه من بودید. خوشحال میشم که توی ویدیوهای بعدی هم بتونم در خدمتتون باشم. برای همتون آرزوی شب و روز خیلی خوب رو دارم. موفق و پیروز باشید تا ویدیوی بعد. خداوند یار و نگهدارتون.